محتوایی که بیشتر از همه نقد شد بهش بحث زمین تخت بود. اخ وای وای وای. هر بار من در مورد این موضوع صحبت می‌کردم حمله زیادی میشد. حقیقتش نکاتی که من ارائه می‌کردم برای رد این بحث قبول نمی‌کردن، به هیچ وجه قبول نمی‌کردن. این جمله از بیخ غلطه. جمله درستش اینه اصلا گوش نمی‌کنن که بخوان قبولش بکنن. گهگاهی به خودم میام میبینم مثلا دقایق طولانی وارد اینستاگرام شدم و همونجا موندم. شبیه یه سیاه‌چاله است که داخل خودش نگهت می‌داره، جذبت می‌کنه. ما ممکنه اونقدر هزینه برای دانش خودمون نکنیم، ولی علاقه‌مندیم های‌اندترین گوشی که توی بازار عرضه شده رو همیشه تهیه بکنیم. ساعت‌ها و بلکه روزها زمان می‌ذاشتم تا بتونم اون موضوعی که خودم درکش کردم رو به زبان ساده بیانش بکنم، نه یک کلمه بیشتر نه یک کلمه کمتر. حتی سلام و خداحافظی ابتدا و انتهای ویدیو رو حذف می‌کردم. تمایل به خرید تکنولوژی و عدم استفاده ازش رو چجوری توجیه می‌کنی؟ اشتباه تو کار علمی هیچ ایرادی نداره. چیزی که از همون اول بگه من کاملا درستم و هر چیزی که میگم 100% درسته، وارد یه بیراهه میشه. من دقیقاً وقتی کسی مدعی این هست که همه چیز رو میدونه و همه چیز همین چیزیه که اون میدونه، همونجا شک میکنم به این که چقدر میدونه. فکر میکنم آخرین کسی که باید بهش بگن استاد منم. بمب اتم حافظ صلح یا تهدید کنندش؟ هر دوش بستگی داره که دست کی باشه. سوال کلیشه‌ایه ولی علم بهتر یا ثروت؟ هر جوابی که دوست داشته باشم میتونم بدم بهش. اگه اهل یوتیوب گردی بوده باشید، البته نبی دلیل، و دنبال کانتنت علمی مناسب به زبان فارسی گشته باشید، بی برو برگرد به مهمون فیوز 15 برخورد کردید. از این جهت که از سیاه‌چاله و عالم کوانتوم و ایستگاه فضایی بگیرید تا زندگی اجتماعی مورچه ها کانتنت تولید کرده و نه فقط تولید کرده بلکه کانتنت ارزشمندی تولید کرده. تا الان گفتگو نکرده ولی خب به دام فیوز انداختیمش. سپاسگزارم از اینکه دعوت بنده رو پذیرفتی. احمد خسروی عزیز، تولید میکنی کانتنت بسیار فاخر و جذابی در کانال آرانتیک. من خودم جز دنبال کنندگانت هستم. مطمئنم که مخاطبانت هم لذت میبرن از کاری که میکنی و اگر کسی این گفتگو رو میبینه ولی هنوز دنبالت نمیکنه، پیشنهاد میکنم حتما دنبالت بکنه، چون محتوای بسیار جذابی درست میکنی. نمیخوام خیلی بپردازم به بایوگرافی، ولی به من بگو چی میشه که یه مهندس نرم افزار که برنامه نویسی میکنه تبدیل میشه به یوتیوبر که کانتنت علمی تولید میکنه؟ خب منم سلام عرض میکنم خدمت شما آرش جان و بیننده‌های خوب کانال فیوز. احمد خسروی هستم از کانال آرانتیک که محتوای علمی و آموزشی تولید میکنم. امیدوارم که بتونیم یه گفتگوی خیلی پربار و عالی داشته باشیم امشب. خب حقیقتش من از همون ابتدا، یعنی از دوران نوجوانی، کودکی، علاقه زیادی داشتم به محتواهای علمی. یادمه اون زمان که مجله‌های علمی بیشتر منتشر میشد، همیشه دنبال میکردم، مطالب علمی رو دنبال میکردم و یه دفترچه کوچیک همیشه داشتم که نکات علمی رو یادداشت میکردم. اونایی که حالا توی تلویزیون، توی مجلات میشنیدم، میخوندم، همه رو یادداشت میکردم و دائما اینا رو مرور میکردم و یه جور هابی یا سرگرمی خیلی عالی بود برای من. چرا برنامه نویسی رو ادامه ندادی؟ یعنی چرا مهندسی نرم افزار رو ادامه ندادی؟ چون اونم بازار خیلی پر رونقی داره به ویژه الان. نرم افزار کار میکردم بیشتر زبان جاوا، زبان برنامه نویسی جاوا بود، پایتون بود. اندروید کار میکردم. یکی از اصلی ترین کارهایی که انجام میدادم برنامه نویسی اندروید بود و اپلیکیشن مینوشتیم. ولی البته چیزام داشتیم، استارتاپ هایی هم داشتیم که خارج از کشور پذیرفته شدن. مثلا داخل استیشن اف فرانسه استارتاپی داشتیم در زمینه آموزش زبان که پذیرفته شد و دوستان رفتن. ولی نمیدونم جور نشد، یه جورایی کارمون به اون سمت موفق نشد دیگه. من تصمیم گرفتم که از برنامه نویسی و اینا دور بشم و بیام به سمت اون چیزی که خیلی بهش علاقه داشتم، یعنی مسائل علمی و تولید محتوای علمی. هنوزم گهگاهی انجام میدم، کارهای برنامه نویسی انجام میدم، ولی نه دیگه شبیه قبل. قبلا کار دائم و حرفه‌ای بود، ولی الان دیگه اونم یه سرگرمی کنار این یکی سرگرمی شده.
تولید محتوا انقدر کار سنگینیه، به ویژه اگر قرار باشه مطالعه پشت سرش باشه، تحقیق و بررسی باشه، کار بسیار دشوار و زمانبری. واقعا اجازه نمیدادم کار دیگه ای بکنه. اولین ویدیویی که تولید کردی راجع به چی بود؟ اولین ویدیویی که تولید کردم در مورد برنامه‌نویسی بود. یعنی من چون هنوز وارد بحث علمی نشده بودم و این مشخص نبود که قراره به کجا برسه این بحث تولید محتوا داخل یوتیوب، سعی کردم با یه سری آموزش‌های برنامه‌نویسی اندروید که خودم توش تخصص داشتم شروع بکنم و یه مقداری دستم بیاد ببینم اصلا این فضا چطوریه، چطور میشه تولید محتوا کرد، چطور باید کار کرد، قلقاش چیه. تقریبا حدود 3-4 تا ویدیوی آموزشی برنامه‌نویسی اندروید منتشر کردم که الان دیگه نیستن داخل کانال و بعد کم کم شروع کردم به وارد شدن به موضوعات علمی. یعنی محافظه‌کارم شروع کردی ها؟ با برنامه‌نویسی شروع کردی، چرا پاکشون کردی؟ اونا بازخورد خوبی نداشت؟ خب بازخورد خوبی که نداشت قطعاً، ولی کیفیت مناسبی هم نداشت، چون قطعاً وقتی که یه کسی مثل من که تا حالا هیچ گونه کار تولید محتوایی انجام نداده شروع به کار میکنه پر از ایراده. من همین الانم فقط میتونم بگم از 10 تا ویدیوی آخرم تقریبا راضی هستم، باقی رو زیاد رضایتی ندارم به خاطر حالا کیفیت موضوع و حالا مسائل دیگه. یهو وسوسه نشی بری بقیه رو پاک کنی فقط 10 تا آخر رو نگه داری. این اتفاق برات میفته به خاطر اینکه آدم کانتنت که تولید میکنه هرچی میگذره جلو دوربین راحت تر میشه. هر موقع به کانتنت های قدیمی نگاه میکنه عذاب میکشه. یعنی من اون کانتنت های اولی که تولید کردم تو اون یکی کانالم رو نگاه میکنم، جدا دلم میخواد موهامو بکنم، دلم میخواد ناپدید شم کلا رو کره زمین. خیلی وحشتناک بودم. توان ارائه مناسب اون چیزی که میخواد و نداره. بعد هنوز خیلی تکنیکی نشده توی حداقل نورپردازی و تصویربرداری اینو درک میکنم. بنابراین اولین ویدیویی که تو کانال موجوده مربوط به 3 سال پیش میشه، درسته؟ ببین من از جولای 2020 شروع به کار کردم، دقیقاً از جولای 2020 و اولین ویدیو من مربوط به همون زمانه که الان دیگه پاک شده. اولین ویدیویی که من تو کانال الان موجود دیدم مال 3 سال پیش و جالبم هست که با این کانال شروع میشه که پیش بینی ایلان ماسک راجع به هوش مصنوعی در 5 سال آینده است. بنابراین انتخابی که کردی برای اولین ویدیو هم جذابه، چون احتمالاً فکر می‌کردی خودت هم به این که کار به اینجاها میکشه. دلم میخواد یکم از چالش‌های تولید کانتنت علمی صحبت بکنی، چون کسی که دست به تولید محتوا زده باشه بسته به ژانرش میدونه که درگیری‌هایی داره. حالا از کانتنت زرد که ما بگذاریم، البته اونم یه درگیریایی داره. اگه اون کانتنت زرد هم کسی بخواد با کیفیت تولید کنه درگیری‌های خودشو داره، کار همچین خیلی سبکی نیست که البته متاسفانه خیلی هم رشد کرده کانتنت زرد، ازش میگذریم. ولی تو داری کانتنت علمی تولید میکنی و به عنوان مثال خودت نرم افزار خوندی و برنامه نویس بودی و ممکنه به عنوان مثال راجع به گراویتی، راجع به گرانش چیزی تولید بکنی، راجع به کوانتوم کانتنت تولید بکنی، راجع به در حقیقت نظریه‌های فیزیکی ممکنه کانتنت درست بکنی و این مستلزم اینه که خودت مطالعه و تحقیق و تفحص داشته باشی. یکی از چالش‌هایی که پیش بینی می‌کنم ممکنه بهش بر بخوری اینه که مخاطب بیاد ازت بپرسه که مگه خودت اینا رو میدونی که راجبش کانتنت تولید می‌کنی؟ یعنی تحصیلات آکادمیکت در این زمینه بوده. چه پاسخی معمولاً به این موضوع میدی؟ خب یه چیزی که هست، بیننده‌ها خیلی لطف دارن و بعضی وقتا منو به لقب استاد خطاب میکنن. من البته خیلی شرمنده میشم و فکر میکنم آخرین کسی که باید بهش بگن استاد منم. من تنها کاری که انجام میدم، یعنی میشه گفت مهمترین کاری که دارم انجام میدم اینه که در مورد موضوعات مختلف علمی تحقیق انجام میدم، تحقیق کافی میکنم و نتیجه رو بعد از اینکه خودم فهمیدمش، یعنی این شرطش خیلی مهمه که خودم اون موضوعی که دارم راجبش تحقیق میکنم و باید کاملا بفهممش و بعد که فهمیدم به زبان ساده مینویسمش در قالب فایل ورد، مینویسمش تقریبا 10 صفحه 8 صفحه این حدودا میشه و بعد این فایل ورد رو میذارم جلوم و شروع میکنم به ضبط ویدیو. یعنی اینطور نیست که
دایره اطلاعات خیلی وسیعی داشته باشم. هر موقعی که در مورد یه موضوع مشخصی محتوا تولید میکنم تمام تمرکزم روی اون قسمته و به خاطر همینم هست که خیلی ارتباطی با رشته تحصیلیم نداره. یعنی بیشتر از این که من یه دانشمند به اون معنایی که توی بین مردم رواج داره، مثلا میگن فلانی دانشمنده، بیشتر از این که دانشمند بشه به من گفت، میشه گفت محقق، تحقیقگر، کسی که در مورد موضوعات مختلف تحقیق میکنه و نتیجه رو به زبان ساده بیان میکنه، یا بیشتر تولید کننده محتوا. ولی خب دوستان لطف دارن داخل کامنت ها خیلی تعریف میکنن و این نشونه لطفشونه. من چرا این سوال پرسیدم؟ چون این سوء تفاهم به وجود میاد تو شبکه‌های اجتماعی که گویی فقط یه نفر که اطلاعات تخصصی تا انتهای یک رشته رو داره میتونه راجبش تولید محتوا بکنه و خب این در نظر گرفته نمیشه. البته معمولا عموم مردم اینجوری نیستن، یعنی درک این موضوع رو پیدا کردن که شما دسترسی به شبکه‌های اجتماعی داری، دسترسی به اینترنت داری، دسترسی به مقاله‌های علمی داری و اگه اهلش باشی واقعاً در رابطه با یه موضوع اگه وقت بذاری میتونی تحقیقات درست حسابی انجام بدی و بتونی ازش کانتنت درست کنی. این تکنیک داره، یعنی تحقیق کردن، اینکه شما بتونی فکت چک بکنی، اینا تکنیک داره، کار هر کسی نیست. ولی به هر حال اگه کسی مجهز باشه به این در حقیقت دانش، میتونه بره و کانتنت تولید بکنه. چون من اینو خیلی میبینم، نه فقط برای کار شما، بسیار میبینم کسانی که مثلا کانتنت علمی تولید میکنن. متاسفانه این قاعده تو شبکه‌های اجتماعی هست که برخی میان میگن که خب شما اینو کپی کردی از فلان جا، نمیدونم این ریفرنسش فلان چیزه الان چیزه، و خب در پاسخ باید گفت که اگر شما هم میتونید باید بیاید و بسازید، چون فضای در حقیقت مجازی تشنه اطلاعات دقیق هم هست و این اصلا بد نیست. یعنی مخاطب باید اینو درک بکنه که این اصلا بد نیست، چون ما واقعیت اینه که لبه علم و تکنولوژی الان نیستیم. از ابزاری که از اکثر ابزارهایی که استفاده میکنیم رو داخل کشور خودمون تولید نکردیم. علم هم برای ما همین گونه است و ما واقعیت اینه که اگر این گونه بخوایم نگاه بکنیم، کانتنت در یوتیوب در حداقل از 13-14 سال پیش در کامیونیتی انگلیسی هست. خب کانتنت علمی هم هست. ما هنوز خیلی عقب تریم و چون لبه تکنولوژی هم نیستیم، مخاطب هیچ موقع نباید انتظار این رو داشته باشه که ما تولید کانتنتمون هم لبه تکنولوژی باشه و همه چیش نو باشه. بنابراین این که یک مکانی هست که مخاطب میتونه اعتماد بکنه به امانتداری تولید کننده محتوا، که اگر مطلبی رو هم از بیرون داره میگیره دقیق این رو توسعه داده، ترجمه کرده و جمع‌بندی کرده، این خودش غنیمت واقعا. این مثالی که گهگاهی من استفاده میکنم شبیه اینه که یه غذایی رو شما میجوی و در اختیار دیگران قرار میدی، یعنی اون زحمت جویدنش دیگه از طرف گرفته میشه. حالا این غذای ذهن دیگه، یعنی طرف دیگه نیازی نیست که خودش بشینه مسائل رو تجزیه تحلیل بکنه و فکت چک بکنه و ببینه که همه جنبه‌هاش درست باشه از نظر علمی یا نه. یه جورایی کار دیگران ساده تر میشه با این کار. فکر میکردی انقدر محتوای علمی که تولید میکنی یه روزی مخاطب پیدا کنه اون روزی که شروع کردی؟ نه، واقعیتش فکر نمیکردم، چون اون محتوای اولیه‌ای که تولید میکردم کیفیت مناسبی نداشت و من بازخورد مناسبی نمیگرفتم و فکر نمیکردم واقعا یه روزی برسه که علاقه‌مندای خودش رو پیدا بکنه. چون اون زمان یعنی تقریبا همون 3-4 سال پیش کانالایی که در زمینه علمی کار میکردنم خیلی موفق نبودن آنچنان مثل محتواهای فان و محتوای دیگه، محتوای گیمینگ، اینا خیلی موفق بودن. منم فکر نمی‌کردم واقعا یه روزی برسه که مثلا بتونم 50,000 تا یا بیشتر سابسکرایبر داشته باشم، ولی خب اتفاق افتاد به هر حال. عملاً سنگ بزرگیرم برداشتی. اون موقع کامیونیتی یوتیوب بیشتر دست گیمرها بود، چون یه مقدار پیشروتر بودن در این زمینه و خب استریم میکردن. بیشتر یوتیوبرهای مطرح ایرانی گیمر بودن و خب یهو وارد همچین حوزه شدی، خودش جذاب این دوراندیشی تو نشون میده.
کانتنت علمی رو وقتی داشتی تولید میکردی، شروع به تولیدش میکردی، قطعا این پیش زمینه رو در ذهنت داشتی که مخاطبت ممکنه بک‌گراند علمی خیلی غنی نداشته باشه. مخاطبت ممکنه مخاطب عمومی باشه. درگیر چالش بودی با این موضوع که چجوری باید سناریو نویسی بکنی، کانتنت علمی رو برای مخاطب عام چجوری تولید بکنی که اون رو جذبش بکنی، نه عملاً یه مطلب علمی رو برای کسی که سابقه علمی نداره چه شکلی جذاب میکنی؟ آره خب من پیش می اومد، مخصوصا اون اوایل کار پیش می اومد که یه محتوایی تولید می کردم و خیلی از دوستان می اومدن می گفتن که ما چیزی نفهمیدیم یا برای ما خیلی سنگین بود. این پیش می اومد و همین باعث شد من به مرور زمان تعدیلش می کردم محتوایی که می ساختم و سعی می کردم که نه خیلی پیچیده باشه نه خیلی ساده باشه که برای همه دیگه یه چیز کاملا واضح باشه. سعی می‌کردم همیشه یه مرز باریکی رو بین پیچیدگی و سادگی بیش از حد رعایت بکنم که برای هر دو گروه، یعنی گروه متخصصا و گروه افراد عمومی، جذابیت خودش رو داشته باشه و واقعا هم کار سختی بود برای من. یعنی الان که در مورد موضوعات مختلف تحقیق میکنم، همین قسمتش یکی از بزرگترین چالش‌های منه که چطور اون مطلب رو به زبانی بیانش بکنم که هر کسی بتونه درکش بکنه. این زمان خیلی زیادی از من میگیره. تقریبا بیشترین بخش تولید محتوای من، بیشترین زمانم صرف همین موضوع میشه. همین برای من سواله، چون دیدم یکی از پرمخاطب ترین ویدیویی بود که راجع به کوانتوم درست کرده بودی و واقعیت اینه که این خیلی موضوع ثقیلیه. یعنی کسی که فیزیک نخونده باشه اصلا درک این موضوع براش واقعا دشواره. یعنی شما اول باید فیزیک در حقیقت مکانیک کلاسیک رو خونده باشی، اصلا قواعد فیزیک کلاسیک رو بدونی تا بعد یه رده بری جلوتر در دنیای ذرات ساب اتمیک و حالا درک تصادفات رو اونجا پیدا بکنی. و من خیلی برام جالبه که این رو چه شکلی تونستی ساده بکنی و بازخورده جالبی هم گرفته بودی از اون ویدیو. خب دوران دانشگاه، خب من نرم افزار خوندم. دوران دانشگاه هم همطور که میدونی درسای عمومی فیزیک و ریاضی هم داریم تا حدود زیادی برای رشته‌های مهندسی و توی بحث‌های فیزیک دانشگاه هم تقریبا خوب بود. یعنی تقریبا موفق بودم، نمره‌های خوبی میگرفتم چون باز به فیزیک علاقه داشتم، فیزیک و موضوعات دیگه علمی. این خودش یه پله‌ای بود برای من که وارد مباحث پیچیده تر بشم. یعنی اون نکات ابتدایی رو میدونستم و تقریبا روشون سوار بودم، مربوط به فیزیک کلاسیک و حالا تا حدودی هم نسبیت. و بعد با تحقیقات خودم سعی می‌کردم کاملترش بکنم و وارد مباحث پیچیده تر بشم. پس زمینه قبلی رو داشتم تا حدودی. نه خودتو نمیگم، خودت که اگه نداشته باشی که اصلا امکان پذیر نیست همچین چیزی رو تولید بکنی. منظورم خودت نیست، منظورم مخاطبته. مخاطبت ممکنه فیزیک کلاسیک رو هم ندونه، یعنی فیزیک نیوتنی رو هم ممکنه ندونه و خب پس شاید نیازی هم نداشته باشه. قرار نیست که همه تحصیلات آکادمیک داشته باشن، همه در این زمینه تحصیلات آکادمیک داشته باشن. احتمالاً خیلی احساس میکنن اصلا همچین نیاز نیست همچین چیزی بدون. بالاخره قواعد طبیعت داره خودشون میکنه، ما هم باش آداپته میشیم دیگه. نیازی نیست حتما دانش خیلی دقیقی راجبش داشته باشیم. برام مسئله است که تو چجوری همچین مبحث کاملا تخصصی رو تولید کردی برای مخاطب عامی که ممکنه هیچی ازش ندونه. یعنی موقع سناریو نویسیش چی تو ذهنت بود که تو تونستی اینو به نحوی جمع‌بندی بکنی که مخاطب عام ازش چیزی درک بکنه، وقتی از مراحل قبلش هم حتی چیزی نمیدونه، یعنی از فیزیک کلاسیک هم چیزی نمیدونه. خب کار پرچالشی بود برای من. یعنی ساعتها و بلکه روزها زمان میذاشتم تا بتونم اون موضوعی که خودم درکش کردم رو به زبان ساده بیانش بکنم و این خیلی روی جمله بندی ها کار میکردم. یعنی بارها و بارها من این متنی که نوشته بودم و میخوندم و سعی میکردم هر جمله دقیقاً اون چیزی باشه که باید، نه یک کلمه بیشتر نه یک کلمه کمتر.
یعنی سعی می‌کردم مثلا جملات اضافی نداشته باشم، حتی سلام و خداحافظی ابتدا و انتهای ویدیو رو حذف می‌کردم که هیچ زمانی از بیننده هدر نره و فقط اون بخشی که لازمه گفته بشه. این چیزی که شما پرسیدید بیشتر میشه گفت سعی می‌کردم اون انشای چیزی که نوشته شده رو به زبان ساده تبدیلش بکنم و این زمان زیادی هم از من می‌برد. یعنی بعد نکته اصلیش هم این بود که خودم باید قبلش اون موضوع رو کاملا درک کرده باشم. یعنی اگر این اتفاق نمی‌افتاد مراحل بعدی درست پیش نمی‌رفت. مهمترین قسمتش همین بود که قبلش خودم باید کاملا درکش می‌کردم موضوع رو. فقط در این صورت بود که میتونستم به زبان ساده بیانش کنم. این کار سختی هم هست و میدونم که بازخورد مناسبی هم خواهد داشت. از این جهت که من کانال دیگری رو هم نگاه میکردم، آوای فلسفه، اگه اشتباه نکنم ساوند آف فیلاسوفی، اون هم تلاش میکنه از این دشوار نویسی جلوگیری بکنه و دشوارگویی هم نکنه. یعنی مطالب بسیار پیچیده فلسفی رو سعی میکنه که با زبان ساده ارائه بکنه و مخاطب بازخورد بسیار خوبی داره. یعنی میتونه مخاطبی رو به فلسفه علاقه‌مند بکنه، مثل شما که مخاطبی رو به علم علاقه‌مند میکنی که اصلا هیچ پیش‌زمینه علمی نداره، ممکنه نداشته باشه، فقط صرفا علاقه داشته باشه، یا ایشون ممکنه مخاطبش اصلا پیش‌زمینه فلسفی نداشته باشه ولی علاقه پیدا میکنه به خردورزی و خب این اندیشه سنجشگر رو رواج میده. سوالم ازت اینه که یه ویدیو رو دقیقاً چجوری تولید میکنی؟ این از لحظه‌ای که ایدهش به ذهنت میرسه تا لحظه‌ای که منتشرش بکنی چه مراحلی رو طی میکنی؟ تقریبا میتونم به عنوان تولید کننده محتوا من بدونم که چه داری میکنی، ولی دلم میخواد این رو به اشتراک بذاری برای اونایی که دلشون میخواد کانتنت علمی حتی تولید بکنن. این که بدونن از کجا تحقیق کنن، چه جوری تحقیق بکنن، چه شکلی تحقیقاتشون رو فکت چک بکنن، چه شکلی جمع‌بندیش بکنن، دشواری‌های تولید یک کانتنت این گونه چگونه است، اینو برام یه مقداری شرح بده برای اون مخاطبی که علاقه‌مند به این حوزه هست ولی نمیدونه از کجا شروع کنه. منابعی که استفاده میکنم زیر تمام ویدیوها هست، لینکشون. اگر کتاب باشه که کتابو معرفی میکنم، اگر سایت‌های اینترنتی باشه لینکشون رو قرار میدم. همیشه سعی میکنم از منابعی که تا حد امکان اعتبار خیلی بالایی دارن استفاده بکنم، مثلا منابع دانشگاهی، سایت‌های دانشگاهی، سایت‌هایی که مقالات معتبر علمی رو به اشتراک میذارن. از این سایت‌های معتبر استفاده میکنم و مطلب رو مینویسم، مطالب رو چند بار چک میکنم تا جای ممکن که حداقل اشتباهات علمی رو داخلش داشته باشه. وقتی که این کار انجام شد، این پروسه تقریبا حدود 1 هفته برای هر ویدیو از من زمان میبره. بعد از اینکه این کار تموم شد، خب مرحله ضبطش شروع میشه. من برای ضبط که خب دوربین رو میذارم، صدا رو اینا رو تنظیم میکنم، تجهیزات رو تنظیم میکنم و شروع به ضبط میکنم. و بعد از اینکه ضبطش تموم میشه، یه بخش مهم دیگه یه کار شروع میشه به نام ادیت. خب ادیت هم همونطور که خودت میدونی و دستی توی تولید محتوا داری، یه بخش خیلی زمانبر و سنگینی هست. ادیت هم برای این که اون مطلبی که گفته میشه کامل برای مخاطب جا بیفته، مجبورم از تصاویر استفاده کنم، انیمیشن ها، کلیپ ها، ویدیو ها. اینا رو من اگر بتونم خودم انیمیشن سازم برام تولید میکنه. اگر چیزی باشه که قابل تولید نباشه به سادگی، از سایت هایی که برای به اشتراک گذاری ویدیوها اشتراکشون رو خریدم استفاده میکنم. سایت های خوبی هستن، ویدیوهای مختلفی داخلشون هست. برای هر چیزی، هر موضوعی شما سرچ میکنید ویدیوهایی هست اونجا. اینا رو دونه دونه پیدا میکنم، توی موقعیت مناسبش قرار میدم، توی زمان مناسب، و در نهایت رندر میگیرم و ویدیو ساخته میشه. و بعد با این وضعیت اینترنت هم یه چالش دیگه میشه آپلود ویدیو. چه میکنی با این چالش آخری؟ چون واقعا دشواره. واقعا دقیقاً خیلی دشواره. بعد بحث فیلتر بودن یوتیوب هم باعث میشه سخت‌تر بشه. البته زمزمه هایی من دارم میشنوم از این که ممکنه که رفع فیلتر بشه. البته خیلی نمیدونم چقدر میشه واقعی نهاد بهش یا نه، ولی راجع به این نگرانی هم حالا بعداً باهات صحبت میکنم که یه سری از یوتیوبرها دارن که یه وقت یوتیوب رفع فیلتر نشه، که خب
خیلی هم عجیبه برای من، راجبش با هم دیگه صحبت میکنیم. بنابراین هر اپیزودی که تولید میکنی عملاً حدوداً 1 هفته فول تایم ازت وقت میگیره، درسته؟ ببین 1 هفته بحث متنش هست، متن ویدیو، سناریو ویدیو، این خودش 1 هفته کامل زمان میبره حداقل. بعضی وقتا پیش میاد که این بیشتر میشه، بستگی به اینکه موضوع چقدر پیچیده باشه، موضوعی که میخوام در موردش صحبت بکنم. و بعد از اینکه این تموم میشه، فرآیند ضبط و ادیت هم این خودش باز 1 هفته. یعنی اگر دوستانی که داخل کانالم هستن احتمالاً در جریان هستن که تقریباً 2 هفته یه بار ویدیو منتشر میکنم. قبلا که خیلی کارهای کوچیک‌تر و کم کیفیت‌تر انجام میدادم، میرسیدم 1 هفته یه دونه ویدیو منتشر کنم. ولی خب الان با توجه به اینکه ویدیوها طولانی‌تر شدن و سعی کردم کیفیت کارو بیشتر افزایش بدم، هر ویدیو 2 هفته زمان میبره. 1 هفته سناریو، 1 هفته ادیت و ضبط. تا حالا فکر کردی به این که شاید بهتر بود کانتنت دیگه ای تولید میکردی؟ میخوام یه ذره ببرم تو این فضا که مواجه میشی با این که 2 هفته برای کانتنت زمان میذاری، 2 هفته انرژی میذاری و چکیده تمام این اطلاعاتی که جمع کردی رو تبدیل به ویدیو 30 دقیقه‌ای میکنی و میاری آپلودش میکنی با این وضعیت اینترنت تو یوتیوب و مثلا 20,000 تا 30,000 تا اوریج بازدیدهایی که میگیری فکر میکنم بین 20 تا 40,000 تا باشه اگر اشتباه نکنم. انقدر بازدید میگیره، مخاطبان خودش رو هم داره و تمام. و مواجه میشی همزمان با کانتنت هایی که شاید 3 ساعت هم از لحظه ایده تا اجرا وقت نبرده، فکری بهش نشده، کاملا زرده، تامنیلای عجیب و غریب داره و خب یهو مواجه میشی با اینکه مخاطب 500-600 هزار تایی داره. تا حالا به این فکر افتادی که اشتباه کردی؟ یعنی تا حالا پشیمون شدی از کاری که کردی؟ نه، حقیقتش پشیمون نشدم، چون خب درسته محتوایی هستن که حالا یا زرد یا غیر زرد، محتوایی هستن که زحمت خیلی کمتری دارن و بازدید خیلی بیشتر و قطعاً بازدید بیشتر درآمد بیشتری براشون داره نسبت به زحمتی که میکشن. ولی نه، واقعیتش نه، تا حالا پشیمون نشدم از این راهی که واردش شدم، چون چیزی بوده که بهش علاقه داشتم و وقتی که میشینم پای یه مطلب علمی واقعاً با جون و دل کار میکنم، با علاقه قلبی، از ته دلمه این کاری که انجام میدم. در صورتی که اگر مثلا میخواستم فقط به خاطر بازدید بیشتر یا درآمد بیشتر محتوای دیگه ای تولید کنم، خب شاید امکانش بود، ولی قلباً راضی نبودم از کاری که انجام میدم. با این حال، با توجه به شخصیتی که از خودم سراغ دارم، فکر نمی کنم بتونم محتوای دیگه ای تولید کنم، چون زیاد آدم اجتماعی نیستم واقعیتش. یه مقداری درونگرام، یه مقداری که چه عرض کنم خیلی بیشتر درونگرا هستم و خیلی نمیتونم برم به سمت محتوایی که فان یا حالا گیمینگ یا اینطور چیزا هستن. فکر میکنم این نوع محتوا برای کسی مثل من ساخته شده. نه، خوشحالم که همچین جواب به همچین سوالی میدی، چون برخورد کردم با تولید کننده محتوایی که این موضوع براشون خیلی رنجاوره. خود منم از این دستم، برام رنجاوره واقعا بعضی چیزا رو که میبینم. ولی واقعیت اینه که کسی که محتوای درست حسابی تولید میکنه، کسی که محتوای فاخر تولید میکنه، حالا نه صرفاً فاخر به اون معنای فاخر، کسی که محتوای ارزشمندی تولید میکنه و میتونه ادعا بکنه که پس از دیدن ویدیوش چیزی به مخاطبش اضافه شده، معمولا یه میراث خیلی جذابی ازش میمونه. و به غیر از اون میراث، کامیونیتی که جمع میکنه دور خودش هم کامیونیتی قرصیه، کامیونیتی درست حسابی و با کیفیتیه که خب این رو شما تو محتوای زرد ممکنه کمی ببینی، ولی کسی که محتوای فاخر و محتوای درست حسابی تولید میکنه همیشه کامیونیتیش کیفیه و این خیلی لذت بخشه. از اینا بگذریم. به نظرت علم و تکنولوژی در همین عصری که الان داریم زندگی میکنیم چقدر، به چه میزان جایگاه واقعی خودشو پیدا کرده؟ فکر می‌کنی نیاز به تغییراتی در این مسیر داره یا نه؟ منظورم اینه که به نظرت با این میزان از تکنولوژی که در دسترس عموم مردم هست، مردم واقعاً چقدر عمیق به تکنولوژی خودشونو مجهز کردن؟ فکر میکنم
از خیلی از جنبه‌هاش استفاده کردیم، ولی از یه جنبه‌هایی بیش از حد. مثلا الان همین بحث اینستاگرام و اینا، من حس میکنم خب این یکی از مظاهر تکنولوژی امروز دیگه. من حس میکنم خیلی وقتا زیاد از حد واردش شدیم، مثلا جنبه‌های دیگر رو زیاد در نظر نگرفتیم، این یکی رو خیلی بیش از حد واردش شدیم، طوری که بعضی وقتا زندگیامون رو مختل کرده. من خودم گهگاهی به خودم میام میبینم مثلا دقایق طولانی وارد اینستاگرام شدم و همونجا موندم. شبیه یه سیاه‌چاله است که هرچی میری داخل خودش نگهت میداره، جذبت میکنه. ولی مثلا جنبه‌های دیگه میشد استفاده کرد از تکنولوژی، مثلا همین بحث هوش مصنوعی و چت جی پی تی و حالا بقیه هوش‌های مصنوعی. اینا رو مردم به نظرم میتونستن خیلی بهتر ازش استفاده کنن نسبت به چیزی که الان هست. الان خیلی از تولید کننده محتوا استفاده میکنن، ولی مردم عادی کمتر، در صورتی که به نظرم جواب همه سوالاشون رو میتونستن با چت جی پی تی یا حالا هوش‌های دیگه خیلی راحت دریافت کنن، بدون اینکه نیاز باشه در گوگل یا حالا جاهای دیگه سرچ بکنن. ببینم الان توی ایران کدوم این هوش مصنوعی ها بدون اینکه شما با شماره تلفن رجیستر بکنید در دسترسه؟ چون چت جی پی تی شماره تلفن میخواد و نمیدونم که توی شماره ایران رو رجیستر میکنه یا نه، ولی جمنای و اینا فکر میکنم نمیخواد. درسته؟ جمنای هم من خیلی وقت استفاده نکردم، ولی تا جایی که اطلاع دارم اونم فیلتر هست، یعنی تحریم هست برای ایران. تحریمه یا فیلتر داخل؟ فکر میکنم تحریمه، تا جایی که من اطلاع دارم تحریمه. چت جی پی تی هم فکر میکنم حالا غیر از بحث شماره تلفن، من خودم هم زیاد استفاده میکنم. شما میتونی با ایمیل هم راحت لاگین بکنی و استفاده بکنی، حالا چه اپ گوشی و چه داخل مرورگر وب کامپیوتر. چرا فکر میکنی مردم خیلی استفاده نمیکنن ازش؟ چرا فکر میکنی مختص تولید کننده های محتوا شده؟ یعنی چی باعث میشه که مردم خیلی خودشونو به تکنولوژی عموم مردم مجهز نکنن؟ چون این اتفاق میفته. واقعیت اینه که یه اتفاق غم انگیزه که توی ایران میفته اینه که ما ممکنه اونقدر هزینه نکنیم بریم کتاب بخریم، اونقدر هزینه برای دانش خودمون نکنیم، ولی علاقه‌مندیم های اند ترین گوشی که توی بازار عرضه شده رو همیشه تهیه بکنیم. و نکته غریب‌تر اینه که با اون دیوایس با کوالیتی که کلی پول صرفش کردیم، کلی هزینه برای خریدش کردیم، بزرگترین استفاده‌ای که می‌کنیم ساده ترین و ابتدایی ترین استفاده هاست. یعنی یعنی با همون مجددا تکست میدیم، با همون چت میکنیم، با همون گوگل سرچ میکنیم، کار ویژه‌ای قرار نیست باش بکنیم. این تمایل به خرید تکنولوژی و عدم استفاده ازش رو چجوری توجیه میکنی؟ نمیدونم، شاید بشه گفت بیشتر ترجیح میدیم اون چیزای سطحی رو استفاده کنیم که راحت ترن، همه ما تقریبا تا حدودی. چون شاید استفاده از قابلیت‌های پیچیده تر تکنولوژی شاید این مقداری سخت باشه، شاید این مقداری پیچیده باشه، شاید این مقداری نیاز به صرف انرژی ذهنی بیشتری داشته باشه و خب ما همیشه دنبال مسیرهای ساده و کوتاه هستیم. احتمالاً دلیلش این باشه، ولی دقیقاً نمیدونم. به فکر رسیده تا راجع به این مسائل هم کانتنت تولید بکنی، نه صرفاً آشنا کردن مخاطب با محتویات علمی که بهش دسترسی پیدا میکنی، آشنا کردن مخاطب با تکنولوژی و آموزش نحوه دقیق استفاده از تکنولوژی به مخاطب. آره، مثلا در مورد همون جمنای این کارو انجام دادم، در مورد چت جی پی تی و در مورد هوش‌های مصنوعی سعی کردم صحبت بکنم که مردم ترغیب بشن که از این تکنولوژی خوب استفاده بکنن و دیگه بستگی به مخاطب داره دیگه. الان استفاده از هوش‌های مصنوعی خیلی زیاد شده. حالا درسته خیلی هم به عنوان سرگرمی ازش استفاده میکنن، مثلا صدای خواننده ها رو روی همدیگه میذارن و از اینجور کارا، ولی خب بازم کاربردهای خودش رو پیدا کرده و به نظرم به مرور زمان این بیشتر هم میشه. یعنی الان چون شروع کاره و کم کم مردم باهاش آشنا میشن، با قابلیتاش آشنا میشن و بیشتر استفاده میکنن.
آره امیدوارم که استفاده های عمیق رو ازش شروع بکنن، چون این نکته‌ای که مثال زدی من اونقدری که امروز آهنگای جدید از هایده میشنوم زمانی که خدا بیامرز زنده بود نمیشنیدم. تجربه‌ای بوده که توش محتوای علمی تولید کرده باشی که مورد نقد قرار گرفته باشه از جانب مخاطبت؟ آره ببین، یکی از محتوایی که بیشتر از همه نقد شد بهش در مورد بحث زمین تخت بود. اخ وای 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 تختگره هایی که اعتقاد دارن به بحث زمین تخت و هر بار من در مورد این موضوع صحبت می کردم حمله زیادی می شد. حقیقتش طرفدارای زمین تخت خیلی انتقاد می کردن و اصلا هم این نکاتی که من ارائه می کردم برای رد این بحث قبول نمی کردن، به هیچ وجه قبول نمی کردن و دیگه من در نهایت تصمیم گرفتم که در مورد این موضوع صحبت نکنم و بذارم به عهده خود مخاطب، چون به نظرم واضح ترین چیز ممکنه. یعنی اصلا امکان نداره که مثلا من این به ذهنم خطور بکنه که زمین ما ممکنه تخت باشه. اصلا یه چیز کاملا واضحه که این یه کره است، نمیتونه غیر از این باشه دیگه. آره بیشترین انتقادها در مورد اون موضوع بود. آخه تئوری توته است دیگه. یه جمله اشتباهی الان گفتی به من. گفتی هرچی من به انتقاداتشون پاسخ میدم قبول نمیکنن. این جمله از بیخ غلطه. جمله درستش اینه که هر چقدر به انتقاداتشون پاسخ بدی اصلا گوش نمیکنن که بخوان قبولش بکنن، چون اصلا یه نگاه خیلی عجیب و غریبیه. من خودم موندم در مواجهه با این نگاه و دقیقاً چی بگم. یعنی این نگاهی که خب زمین مثل بشقابی میمونه و یه قوس، یه گنبدی داره و اون پشت یه سری چیزی هست و کنترل میشه و تهش مثلا این اصلا خیلی چیز عجیبیه. یعنی قشنگ میشه باهاش انیمیشن کمدی درست کرد. درسته، بله دقیقاً همینه. میگم اصلا نمیتونه غیر از این باشه. یعنی با هر منطقی که شما فکر بکنی غیر از بحث تئوری توته. خب وقتی که همونطور که خودت گفتی بحث تئوری توته وسط میاد، خب استدلال انسان یه جورایی از کار میفته، یه جورایی اون استدلال منطقیش دیگه جوابگو نیست، آلوده میشه به نظرم و دیگه واقعا هر استدلالی، هر پاسخی که بهشون بدی نمیخوان قبول بکنن. فکر میکنی چی میشه که اینو میپذیرن؟ اصلا به چه بخش جذابی تو گفتگو رسیدیم. خوب شد این زمین تختگرایی رو مطرح کردی، چون نمونه این بسیاره. فکر میکنی ببین این همه فکت هست، یعنی این همه شواهد علمی هست، یعنی حتی نه فقط شواهد علمی، با یه سری آزمایش‌های خیلی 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 ساده با یه لیزر ساده در چند کیلومتر میشه این رو تست کرد. اصلا چیز خیلی پیچیده‌ای نیست، خیلی واضحه. چطور، یعنی چی باعث میشه که این همه فکت و شواهد علمی بیان میشه و این نفر اینا رو نمیپذیره؟ به خاطر اینکه اون تئوری توته رو پذیرفته. سوال من اینه که خب اوکی اینا رو نمیپذیره، اینا براش قانع کننده نیست، میگی چون اونو پذیرفته. اونو چه جوری پذیرفته؟ ببین یه سری دلایل خاص برای خودشون دارن و طبق اون دلایل سعی میکنن این موضوع رو بهش پروبال بدن و بزرگش کنن و برای خودشون به عنوان یه جورایی راستی آزمایش کنن. مثلا یکی از استدلالاشون اینه که برای من زیاد این موضوع رو فرستادن: اگه زمین تخت نیست چرا لوگوی سازمان ملل اون شکلی که داره زمین تخت رو نشون میده، شکل قاره ها و بقیه موارد. یا مثلا یه استدلالی که دارن اینه که خب اگه زمین در حال یه کره در حال چرخشه، چرا هلیکوپتر وقتی که از آسمون از سطح زمین فاصله میگیره و بالا میره خودش هم نمیچرخه؟ دیگه به این توجه نمیکنن که خب وقتی که زمین میچرخه اتمسفر هم همراه زمین در حال چرخیدنه. اینطور نیست که زمین بچرخه و اتمسفر سر جای خودش باقی مونده باشه. آره استدلالاشون حقیقتش خیلی منطقی و علمی نیست و خودشون هم پافشاری زیادی میکنن روی این موضوعات و یه سری منابع هم که دامن میزنن به این بحث‌های تئوری توته باعث میشن این موضوع دائما پیچیده تر بشه. یعنی هر موضوعی که
استدلال قوی براش مطرح میشه و یه جورایی دیگه نمیشه روش حساب کرد، اینا میرن سراغ یه موضوع دیگه و اونو بولد میکنن برای رد کروی بودن زمین. هر چقدر باهاش مبارزه میکنی اینا ایده های جدید و ببخشید مسخره تری رو میکنن و واقعا بهتره به حال خودشون رها بشن. قشنگ چاه ویلیه. این خیلی این جمله جالبی بود که گفتی. هر چقدر که دقیق تر میشی همونقدر استدلالا مسخره تر میشه. یعنی من عرصه های مختلفی داره. یه سریا که مثلا توشون به نظر میاد حداقل بین خودشون فکر میکنن که اندیشمندترن، حالا یه سری شبهاتی رو ایجاد میکنن که نیاز به دانش هست که واقعا بهشون پاسخ بدی. ولی یه بخشیشون مثلا من تا این سطح دیدم که تو اینستاگرام یکی رو دیده بودم که کانتنت راجع به این موضوع تولید میکرد که ببین این عجیب نیست. بعد یکی دیگه میپرسی چی؟ این میگفت این که ما کسی ماهواره‌شو تنظیم، ماهواره رو که میفرستن هوا، ماهواره رو که تنظیم میکنی، خب اگه زمین میچرخه که باید تنظیم ماهوارت به هم بخوره که، و در این حد بیسیک که اصلا توجه نمیکنه که اونو ما پرتاب کردیم تو مدار که بچرخه. یا مثلا این شبهه احمقانه‌ای که مطرح میشه که چرا اگه داره میچرخه همه چی، چرا ما همیشه یه سمت ماهو داریم میبینیم؟ یعنی به سرعت چرخش ماه به دور خودش و به دور زمین و این اصلا دقت نمی‌کنن به اینکه چی باعث این موضوع میشه و گرانش و این حرفا، که از اینها ما میگذریم. تا حالا شده توی تولید کانتنتت، محتوایی که ارائه میدی هم تو تحقیقاتت اشتباهی رخ داده باشه و تولیدش بکنی و پخشش هم بکنی؟ آره 100%. اصلا غیر ممکنه که اشتباهی اتفاق نیفته. یعنی شما هر چقدر که تلاش بکنی اشتباهات هستن، پیش میاد. حالا بعضی وقتا مثلا من برام پیش اومده که موقعی که خواستم ضبط کنم یه ویدیو رو، تو ذهنم یه کلمه دیگه‌ای بوده، یه کلمه دیگه‌ای باید میگفتم، ولی زبونم یه کلمه دیگه گفته. بعضی از اشتباهات اینطوری بودن، اشتباهات لفظی بودن، ولی پیشم اومده. یعنی من بارها برام پیش اومده که در مورد یه موضوع مشخصی تحقیق کردم، چند بارم سعی کردم مثلا موضوعات گفته شده رو راستی آزمایی بکنم، ولی در نهایت به دلایل مختلف بعضیاشون از زیر دستم در رفتن. اینجا 2 تا اتفاق افتاده. اگه موضوع خیلی مهم بوده، خیلی حیاتی بوده، ویدیو رو پاک کردم و مجددا ادیتش کردم و نسخه اصلاح شده رو منتشر کردم. اما اگه اونقدر اهمیت چندانی نداشته و با یه کامنت یا با یه توضیح تونستم به مخاطب بقبولونم که اشتباهی اتفاق افتاده، نه دیگه ویدیو رو پاک نکردم و مثلا یه کامنت گذاشتم و پین کردم که فلان کلمه اشتباه بوده، درستش اینه. ولی قطعا اشتباه اتفاق میفته. اصلا اشتباه تو کار علمی هیچ ایرادی نداره، دائما در حال کاملتر شدن، دائما در حال اصلاح خودشه و چیزی که از همون اول بگه من کاملا درستم و هر چیزی که میگم 100% درسته، به نظرم وارد یه بیراهه میشه، از بحث علمی خارج میشه. اصلا محل شکه. من دقیقاً وقتی کسی مدعی این هست که همه چیز رو میدونه و همه چیز همین چیزیه که اون میدونه، همونجا شک میکنم به این که چقدر میدونه. چون علم کارش عقب کشیدنه. یعنی نه فقط ممکنه توی ارائه مطلب یه وقتی دچار خطا بشی، نه اصلا نشی. یعنی با یافته های امروز شما یه مطلبی رو ارائه میدی که 100% به نظر درست میاد و 2 سال بعد یافته های جدید نقضش میکنه و این اصلا ناراحت کننده نیست که هیچی. خیلی آدم مشعوف باید بشه، خیلی هم باید از این موضوع خوشحال بشه، چون علم میره جلو، وقتی میخوره به دیوار برمیگرده عقب، مسیر جدید رو پیدا میکنه. و اتفاقا تفاوتش با ایدئولوژی همینه که مدعی نیست من میدونم همه چیو میدونم، از ازلم میدونستم. همینی هم هست که من میگم. هر کی چیزی غیر از این میگه اون نمیدونه، برید به اون شک بکنید. اونایی که دائما حرفشون رو عوض میکنن به واسطه اینکه علم ناقصه که حرفشو عوض کنه. من از ابتدای خلقت در موقعی دهنمو باز کردم همین چیزی رو گفتم که الانم دارم میگم. خب این خودش محلیه که اتفاقا کسی که ایدئولوژیک فکر میکنه باید به پایه‌های این مدل دانش شک بکنه. من نمیدونم خودت چجوری به این ماجرا نگاه میکنی. یعنی
نقدهای این گونه هم داری؟ یعنی مخاطب مذهبی داری که زیر بار کانتنتی که تولید میکنی نره زاویه داشته باشه باهاش، یا الان که احتمالاً مخاطبان وفادار داری در ابتدا برات پیش اومده این چیزا؟ آره پیش اومده، همین الانم پیش میاد، ولی حقیقتش خیلی کمن، خیلی خیلی کمن، یعنی حتی به 1% هم نمیرسه. شاید بتونم بگم مثلا 0.1%. برای منم پیش اومده و من دیدگاهی که دارم دقیقا مثل خودته، یعنی فکر میکنم علم اصلا قشنگی، اصلا خود من علاقه‌ای که به علم دارم به خاطر همینه، به خاطر اینه که وقتی که متوجه میشه در مورد یه موضوع خاص اشتباه کرده، به راحتی هرچه تمامتر اشتباهو میپذیره و راهشو میبره به سمت اصلاح این اشتباه. اصلا تمام زیبایی، تمام اون جذابیت علم برای من دقیقا همین موضوعه که خودت بهش اشاره کردی. و آره افرادی هم میان کامنت‌های مذهبی میذارن و کامنت‌های ایدئولوژیک میذارن و مثلا نقد فرگشت، خیلی من کامنت دریافت میکنم در نقد فرگشت که خب نمیدونم شما اگر انقدر افتخار میکنید به این که اجدادتون میمون بودن، ما اینطور نیستیم، ما همچین افتخاری نمی کنیم. خب نظر خودشونو دارن، من بی احترامی به نظر کسی نمی کنم و هر کسی میتونه کامنت خودشو اون زیر بذاره. خب پس بیا یکم باید چالش ایجاد بکنم. احتمالاً مخاطبمون اگه پیگیر فیوز باشه برنامه هفته پیش رو دیده که راجع فرگشت بوده. با دکتر حسام نوذری راجع فرگشت صحبت کردم، خیلی هم گفتگوی جذابی بود و امیدوارم که مخاطب اون رو دیده باشه و این برنامه رو ببینه، چون این یه دیدگاه غلطیه که فکر میکنن که ما از نوادگان میمون ها هستیم. ما اولا ما جایی حدود 6-7 میلیون سال پیش از شامپانزه ها جدا شدیم، یعنی دیگه مسیرمون اصلا جدا شده، یه ارتباطی نداره که از اونها هستیم. و انسان هم گونه های مختلفی داشته که هومو سیپینز باقی مونده از توشون و بقیه حذف شدن که الان دیگه هومو سیپینز هستیم، انسان خردمند هوشمند به حساب میه. از 200,000 سال پیش که هومو سیپینز مسیر رو باز کردن. گفتی هر کسی میتونه نظر خودشو بذاره، من بی احترامی نمیکنه. یه کمی به این فکر کن، پاسخمو بده. هر عقیده محترمه. ممکنه خیلی ها با من موافق نباشن، ولی نظر شخصی من اینه که نه، هر عقیده محترم نیست. با عقیده نامحترم چجوری برخورد میکنی؟ یه مقداری سخت جواب این سوال، چون بستگی داره به این که اون عقیده نامحترم چی کار میخواد بکنه با شما. مثلا اگر عقیدهش اینه که شما مثل من فکر نمی کنی پس من باید شما رو بکشم، خب قطعاً نمیشه بهش احترام گذاشت، نمیشه خیلی ساده باهاش برخورد کرد، چون داره تهدیدت میکنه. بستگی داره که چی بگه اون عقیده، چی بگه و چطور بخواد عمل بکنه. خب مسئله اینه که این خطوط قرمز رو به نظر من آدما تعیین میکنن. این مفاهیمی که میگی، مثلا راجع به قتل، به قتل میشه 2 مدل نگاه کرد و جامعه هم یکیشو پذیراست یکیشو نیست. وقتی یه آدمی رو میکشه بی دلیل یا با دلیل، جامعه پذیراش نیست. اما اگه این اتفاق تو جنگ بیفته، بخشی از جامعه پذیراش هم هست. بستگی به نوعی که شما این رو پروموت میکنی و ارائهش میکنی، نوع پکیجینگش خیلی مهمه. اینکه شما یک نگاه حتی غلط رو چه شکلی کادو میکنی و تحویل بقیه میدی. بنابراین ممکنه، ببین خیلی مرز باریکیه، برای همین گفتم یکم بذار اذیتت بکنم. ممکنه یک نفر میاد نگاهش خلقتیه، فرگشتی نیست و بی احترامی میکنه به کاری که کردی، به ویدیویی که تولید کردی، اصلا به داروین چشم دیدن داروین رو نداره، میخواد با خاک سیاه یکسانش بکنه و ممکنه بد و بیرا بگه. ممکنه یه نفر دیگه فرق بین بتمرگ و بشین رو رعایت بکنه ولی هدفش همون باشه. مسئله من اینه که با اون نوع نگاه مقابله میکنی یا نه. چه محترمانه بگه چه نامحترمانه بگه، ولی
احتمالاً اون عقیده برای تو محترم نیست. حالا چه محترمانه اون عقیده نامحترم رو بیان بکنه، چه نامحترمانه عقاید نامحترمانش رو بیان بکنه، مقابله میکنی با یه همچین چیزی؟ تا جایی که بتونم سعی میکنم مقابله نکنم، چون یه بحثی که هست، یه چیزی که من بهش رسیدم، حالا به صورت شخصی، ایده شخصی خودمه، اینه که خب تا طرف خودش نخواد اتفاقی نمیفته، تغییری توی ذهنیتش ایجاد نمیشه و شاید مقابله کردنم نتیجه عکس بده. تا جایی که بتونم مقابله نمی کنم، ولی ممکنه یه وقتی آدم مجبور بشه. یعنی همونطور که گفتم، مثلا اگر کسی شما رو تهدید بکنه، خب دو راه هست: یا شما عقب میکشی و فرار میکنی، یا اینکه خب تصمیم میگیری باهاش مقابله بکنی و زمینش بزنی. میگم خیلی بستگی به اون شرایط داره، خیلی بستگی به اون شخص داره، بستگی به اون دیدگاهش داره، اینی که دقیقاً چی کار میخواد بکنه با تو و با خودش. نمیدونم، سوال خیلی سختیه واقعاً. چون از یه سمتی واقعیت اینه که نرم‌های اجتماعی، حتی ممکنه نرم‌های خیلی رمانتیک اجتماعی، بخواد ترویج بکنه که باید به هر اعتقادی احترام گذاشت، ولی واقعا نمیشه. یعنی احساس میکنم خیلی رمانتیکه این حرف، خیلی رمانتیکه احمد، اصلا امکان پذیر نیست. من چرا باید به ایده‌ای که ممکنه نه من رو به شکل مستقیم آینده بشریت رو تهدید میکنه، من چرا باید احترام به این بذارم؟ من چرا باید به این عقیده احترام بذارم؟ اصلا چرا اسمش عقیده است؟ اگه منطق پشتشه، اگه استدلال پشتشه، اگه علت و معلول پشتشه، دیگه اسمش عقیده نیست که. ما به چیزی میگیم عقیده که خیلی دلیلی و فکتی برای اثباتش نداریم. معمولاً به چیزهای عقیده داریم که اثبات و ابطال ناپذیرن. اصلا چرا باید چیز به چیز عقیده داشت؟ شما چیزی رو میتونی یه پروف داری براش، یا مدرک داری براش، سند داری، فکت داری یا نداری. مقوله اینه که حتی اگر این آدم الان تهدیدی برای من حساب نمیاد، اگه ایدش همین الان حیات من رو تهدید نمیکنه، آیا ممکنه آینده بشریت رو تهدید بکنه یا نه؟ خب یه سری‌ها معتقدن که این تغییرات اقلیمی هم دوباره درگیر تئوری توطئه میشن بابتش. واقعیت اینه که در لحظه جان من رو تهدید نخواهد کرد. احتمالاً ما به اوریج عمرمون خواهیم رسید، 70-80 سال زندگی هم میکنیم، بعد درگیر سرگذشتی میشیم که همه شدن. ولی آینده بشریت رو چی؟ تهدید میکنه یا نه؟ آیا من وظیفه دارم اگه کسی در این رابطه تئوری توطئه بیان میکنه بیام تقابل جدی باش بکنم یا نه؟ آیا من وظیفه دارم با اون زمین تختگرای خیلی جدی برخورد بکنم یا نه؟ بگم که نه اینجوری نیست، با همون لحنی که صحبت میکنه باید صحبت بکنم، همونقدر وقت بذارم کانتنت تولید بکنم، دونه دونه پاسخ همه رو بدم، یا باید بشینم و به این عقیدم چون فلانی فلان عقیده رو داره احترام بذارم؟ این چه چیز عجیب و غریبیه که من نمیدونم تو جامعه رواج پیدا کرده که باید به عقیده همدیگه احترام بذاریم. من نمیتونم. میفهمم، دقیقا متوجه هستم چی میگی. منم همینطور فکر میکنم. منم چیزی که فکر میکنم، یعنی شاید بتونم بگم 100% شبیه خودته. دقیقا همینطور فکر میکنم راجع به این احترام گذاشتن به عقیده و اون بحثی که ممکنه خطری برای من نباشه ولی برای بشریت، برای نسل‌های بعدی، و اینو واقعا نمیشه باش کنار اومد. آدم‌ها محترمن و منظورم این نیست که آدم‌ها لایق احترام نیستن، همه لایق احترامن، ولی عقایدشون نه واقعا. یعنی اون عقاید اگه بیس درست حسابی نداشته باشه، اصلا عقیده باشه، نمیشه واقعا قابل مذاکره نیست که راجع به صحبت کنیم. از این بگذریم، به من بگو چی حالت میده؟ یعنی چی بهت انگیزه میده این مسیری که داری انجام میدی رو ادامهش بدیم؟ بیشتر از هر چیزی کامنت‌های خوبی که از بیننده‌ها دریافت میکنم، این انگیزه خیلی زیادی بهم میده و سعی میکنم همشونم جواب بدم، وظیفمه. و آره، این که مثلا به من میگن که فلان موضوع رو من قبلا خیلی سعی کردم متوجهش بشم، ولی وقتی که ویدیوی تو رو دیدیم بهتر فهمیدیمش نسبت به دفعات قبلی.
این خیلی به من انگیزه میده واقعا. نظرات مختلفی که دریافت میکنم، حالا غیر از بحث کامنت ها، نظرات دیگه‌ای که از طرف دوستان، آشنایان اینا دریافت میکنم که کار تولید محتوات خوبه، نمیدونم موضوعات مختلفی که راجبشون صحبت میکنی رو ما میفهمیم، به زبان ساده میگی. این نظرات مثبت یه جور انگیزه و امیده برای من که ادامه بدم. آینده‌ای که برای کارت در نظر داری بزرگتر از یک کانال یوتیوبه؟ اگه هست چیه؟ آره، حقیقتش با افراد خیلی کمی راجبش صحبت کردم. چیزی که توی ذهنم هست، خب من یکی از علاقه اصلیم فیلمه و سینما، خیلی علاقه دارم بهش. اطلاعات چندانی در موردش ندارم، یعنی اینطور نیست که حرفه‌ای دنبال بکنم، ولی اینکه دیدن فیلم‌های خوب اینا خیلی بهم آرامش میده و خیلی دوست دارم و امیدوارم بتونم اگر در آینده همه چیز درست پیش بره بتونم وارد این زمینه بشم و اون ایده هایی که توی ذهنم دارم، اون داستانهای علمی تخیلی که توی ذهنم هست و بتونم بنویسم و اگر حالا عمری باشه، توانی داشته باشم، بتونم تبدیلش کنم به فیلم. این یکی از آرزوهای بزرگ منه. جذاب‌ترین موضوع که دلت میخواد راجبش فیلم درست کنی در آینده چیه؟ حقیقتش برای گفتنش یه مقداری محدودیت دارم. الان اینجا توی این مکانی که هستم و توی این جایی که هستم یه مقداری برای گفتنش محدودیت دارم راجع به اون موضوع. تا موقعیت جغرافیاییت؟ آره نمیشه خیلی راحت صحبت کرد راجع بهش، ولی چیزی که هست راجع به ایده‌ای که توی ذهنم دارم و خیلی سعی کردم پرداختش کنم، راجع به ویروس‌های ذهنیه که ذهن انسان‌ها رو آلوده میکنه، همونطور که بدن ما رو ویروس‌ها آلوده میکنه و این خیلی از این مشکلاتی که الان جامعه بشریت باش درگیره به نظرم به خاطر ویروس‌های ذهنیه که بعضیاشون قرن‌ها قدمت دارن و بعضیاشون جدیدترن و اینا ذهن‌ها رو آلوده کرده، انسان‌ها رو تبدیل کرده به یه چیزی که نه برای خودش ارزش قائله، نه برای زندگی ارزش قائله، نه برای زیبایی‌های زندگی ارزش قائله. ذهنش کاملا آلوده شده، ذهنش دیگه اون کارایی معمولی، کارایی سالم یه ذهن عادی رو نداره. اینا رو توی ذهنم هست، ایده هایی که بتونم اینو به صورت یه داستان جالب بنویسمش اگر بتونم و فرصتشو داشته باشم و همین. یکی از این ویروس هایی که راجع به صحبت میکنی خرافه است واقعا. و من تو یکی از اپیزودا با یه فیلسوفی صحبت کردم، گفتگو کردم، اپیزود فکر کنم 5 یا 6 بود خاطرم نیست، راجع به خرافات با هم صحبت کردیم و یه نکته‌ای برای من احمد خیلی عجیبه. این که خب به این نتیجه رسیدیم که بشر برای اینکه کنترل داشته باشه رو ناشناخته‌هاش خرافات تولید میکنه. یعنی اون دلایل بازار و دکانی که داره رو بذار کنار، اونا بعدش به وجود میاد. یعنی از این نیاز بشر سوء استفاده میشه که تبدیل میشه به دکانی عملاً که از خرافات کسب منفعت میکنن. ولی یکی از دلایل اصلی اصلا ایجاد خرافه اینه که بشر دلش میخواد که نسبت به همه چیز کنترل داشته باشه و مفروض براش که پشت همه چیز ایجنسی هست، یه عامل هوشمندی هست و وقتی که چیزی رو نمیتونه توضیح بده، چیزی براش غیر قابل درکه، سوال خیلی پیچیده‌ای داره، به ساده ترین شکل ممکن یک داستان پر از بلاهت می نویسه و از نقطه A میرسه به Z با 1000 تا شورتکات. یعنی از A تا برسه به Z قشنگ 30 تا شورتکات میزنه، وسطش رو در نظر نمیگیره، میرسه به Z. خب این داستان علت و معلول نداره دیگه، اصلا هیچ قاعده‌ای در این داستان رعایت نشده. یه مقداری شما درش ریز بشی میفهمی که این داستان هیچ بیس کازن افکتی علت و معلولی معقولی نداره. و هر چی که میایم جلوتر خب دانش بشر بیشتر میشه، بنابراین ناشناخته های بیشتری رو میشناسه و بنابراین شما باید انتظار داشته باشی که این خرافه کم کم بساطش جمع شه دیگه. نمیشه.
خرافه پیچیده تر میشه. خرافات در اون فرم بیسیکش که در گذشته بود، نمیدونم کف دستت میخوره مثلا قراره فلان چیز اتفاق بیفته، یا مثلا فلانی رو چش زد بریم تخم مرغ بالا سرش بشکنیم ببینیم کار کی بوده و پدر اون بنده خدا بعدن در بیاد، تبدیل میشه به شبه علم. یعنی خرافات هم دقیقاً هم عرض علم خودشو پیش میبره و خودشو پیچیده تر میکنه و این خیلی برای من عجیبه. چجوری میشه همچین چیزی؟ اینم سوال سختیه واقعا. من چیزی که بهش فکر میکنم همیشه، اینو توی ویدیوهام هم گفتم، اینه که البته این ایده مال خودم نیست، مال دانشمندای دیگه است، مال افرادی مثل جان ویلر اگر اشتباه نکنم این ایده رو مطرح کرده. اینکه دانایی ما، علم ما شبیه یه جزیره است وسط یه اقیانوس. اون اقیانوس نادانیه، تمام نادانی‌های ما، تمام نادانسته‌های ما، جهل ما، یه اقیانوس خیلی بزرگه و علم ما یه جزیره وسط این اقیانوسه. این علم مرزهای خودش و این جزیره مرزهای خودش رو دائما داره گسترش میده. با هر نکته کوچیکی که ما کشف میکنیم و حقیقت هر چیزی رو که میفهمیم، مرزهای این جزیره دائما رو به جلو میره و قاعدتاً مرزهای اون اقیانوس عقب نشینی میکنه و ممکنه هیچ وقت این اتفاق به انتها نرسه. یعنی جایی شاید نرسه که اون اقیانوسه تموم بشه و همش خشکی باشه. احتمالاً یه اقیانوس بی انتهاست. یعنی احتمالاً که چه عرض کنم، به 100% بی انتهاست، چون ما هر چیزی که یاد میگیریم کلی دروازه‌های جدید روبرومون باز میشه و چیزایی که نمیدونستیم بیشتر میشن. برای همین فکر میکنم هیچ زمانی نرسه که بحث خرافات تموم بشه، بحث شبه علم تموم بشه. فقط اتفاقی که میفته اینه که اونا دائما عقب نشینی میکنن و علم دائما جلو میره. این مثالی که زدیم مثال خوبیه که احتمالاً بی انتهاست، از این جهت که ما الان به نظرمون میاد که خیلی سرعت پیشرفت تکنولوژی وحشتناکه، ولی هزاران و میلیون ها بار هم از این سرسام آورتر بشه، باز هم کانتنت علمی خودت راجع فضا تولید میکنی بهتر از من میدونی، در حال بسته. یعنی جهان در حال بسته، داره افزایش جدید داره گسترده میشه و احتمال اینکه ما به تهش برسیم هر روز سخت‌تر میشه، هر روز انتهاش از ما دورتر میشه و ما باید خیلی سرسام آور بریم جلو تا به ناشناخته ها هم دسترسی پیدا بکنیم و این فضا رو برای بعضی از تئوری ها باز میذاره، متاسفانه برای تئوری توطئه و خرافات. و شاید بهتر باشه که مخاطب خودش رو تجهیز بکنه به اندیشه سنجشگر که حداقل بتونه یه مقداری خودش درست و غلط رو تشخیص بده. یعنی میخوام یه فرمولی ارائه بدی به مخاطبت که کی به چی شک کنه. فکر میکنم 2 موضوع رو هر کسی در نظر بگیره راجع به موضوعات علمی، تا حدود زیادی میتونه برای خودش یه ابزاری داشته باشه که بتونه علم رو از خرافات و شبه علم و اینا مجزا بکنه. اول اینکه خب هر موضوعی رو ما باید بتونیم به صورت آزمایش‌های قابل تکرار انجامش بدیم. یعنی مثلا اگر گفته میشه که چه میدونم آب در دمای 100 درجه به جوش میاد، خب ما باید بتونیم اینو بارها آزمایش کنیم و ببینیم بله واقعا در دمای 100 درجه به جوش میاد، اینو میپذیریمش. یه مسیر دیگه اینه که به صورت تئوری جلو بریم، یعنی با استفاده از زبان دنیای ما، یعنی ریاضیات و فرمولای ریاضی، بتونیم پدیده ها رو توضیح بدیم. مثلا همین دمای جوش آب رو بیایم بر اساس ساختار مولکولی آب و حالا ویژگی های دیگه‌اش، نیروهای بین مولکول ها، بر اساس این موضوع توضیح بدیم. یعنی من فکر میکنم 2 بال داریم، یه بال مشاهده و تجربه، یه بال هم نظریه پردازی. با این 2 ما میتونیم تفاوت بین علم و شبه علم یا علم و خرافات رو بفهمیم.
اگر چنین امکانی نداشته باشیم، یعنی ما نه ریاضیدان قوی باشیم که بتونیم فرمولای پیچیده ریاضی رو بفهمیم و نه امکان آزمایش هر چیزی رو داشته باشیم، خب منطقی ترین راه اینه که به حرف افرادی که بهشون اعتماد داریم گوش بکنیم، به حرف دانشمندو گوش بکنیم. بعضی وقتا برای من کامنت میاد که میپرسن خب اگر همه این دانشمندا دارن اشتباه میکنن چی؟ اگر همشون با هم دارن دروغ میگن چی؟ خب اگه اینطوری بخوایم فکر کنیم که دیگه به حرف هیچ کس نباید گوش کرد قاعدتاً. یعنی این حرف منطقی نیست به نظرم. من خودم وقتی که میبینم تعداد زیادی از افراد دانشمندی که حالا توی یه زمینه مشخصی تخصص کافی دارن و مقالات خوبی منتشر کردن، وقتی که میبینم حرفی میزنن که به نظر منطقی هم میاد، یعنی اینم باز خودش یه شرطه، با منطق من جور در بیاد حرفشون، خب میپذیرم و بعد خودم هم اگر بتونم در موردش تحقیق میکنم. یعنی اینطورم نیست که چشم و گوش بسته بپذیرم، ولی اگر بخوام ایده رو بر این بذارم، مبنا رو بر این بذارم که خب شاید همه با هم دارن دروغ میگن یا همه با هم دارن اشتباه میکنن، خب عملا هیچ کاری نمیشه کرد، هیچ حرفی رو دیگه نمیشه پذیرفت. یه جورایی به نظرم وارد بیراهه میشیم. گزینه دومی که گفتی، این که ما بر اساس نظریه پردازی پیش بریم، خیلی وابسته به آپشن اولیه که ارائه دادی، این که ما بتونیم همه چیز رو تست بکنیم. یعنی همه چیز برامون یک فکت علمی باید برای ما تکرار پذیر باشه و بتونیم تستش بکنیم. در فلسفه علم اینو کارل پوپر گفته بود، اگه اشتباه نکنم با تئوری فالسابیلیتی، که هر چیزی که ابطال پذیر نیست غیر علمیه. و ایدهش این بود که اگر مفهومی به شما ارائه شد که شما به هیچ طریقی نمیتونستی این رو به چالش بکشی، نه که حتما باطلش کنی، به هیچ طریقی نمیتونستی اقدام بکنی به ابطالش، غیر علمیه. و از این نتیجه گرفته بود که حتی نظریه هایی مثل روانکاوی فروید و حتی مارکسیسم هم غیر علمیه. چون اگه این گونه بهش نگاه بکنی، برای هر پرسشی پاسخهای بی انتها داره و اون معتقد بود که شما باید بتونی با ابزار، نه فقط با ابزار، این ابزار دانش هست، بتونی اقدام بکنی برای ابطال یک نظریه. اگه به شما بگن این فاصله 1 متر و 1 نانومتره، یه نفر با متر بیاد، خب متر میکنه، میبینه که خب این 1 متره، میتونه تخمین بزنه که یک هم بیشتر از 1 متره، ولی نمیتونه حتما تایید بکنه که 1 متر و 1 نانومتره. بنابراین اقدام میتونه بکنه به ابطالش، اندازه گیری بکنه، ولی ممکن نتونه ابطالش بکنه، میره با ابزار دقیق تری میاد. این دفعه میره با سانتی متر میاد، میره با میلیمتر میاد، میره با میکرومتر میاد و سرانجام هم میره با نانومتر میاد، با ابزاری که نانومتر رو هم بتونه بسنجه. و واقعیت اینه که اگر نانومتر رو هم بسنجه، معیار ریزتر از اون رو که هنوز نداره. ممکنه ببینه 1 متر و 1 نانومتره، اما آیا میتونه تضمین کنه که بیشتر هست یا کمتر؟ باز باید بره ابزارش رو دقیق بکنه. بهم میگن فالسابیلیتی، یعنی بتونه که ابطال بکنه. در غیر این صورت اگر شما نتونید یه ایده‌ای که به شما ارائه میشه، یک مفهومی که به شما ارائه میشه رو اقدام بکنید برای ابطالش، این چیزی شبیه به عقیده یا ایدئولوژیه. بنابراین این فکر کنم مهمترین کلیدی که میتونستی ارائه بدی برای همین موضوع دقیقاً همین بود، همون آپشن اولی که ارائه دادی، این که یه چیزی رو ما بتونیم چندین بار تست بکنیم و دقیق ترش بکنیم. در غیر این صورت منطقی نیست که بهش اعتماد بکنیم. بپردازیم یه مقداری به آینده. آینده علم و تکنولوژی رو چه شکلی میبینیم؟ آینده‌ای که میبینم واقعیتش یه مقداری تاریکه. آینده‌ای که میبینم یه مقداری تاریکه. تاریک نه به این معنی که نمیدونم حالا اتفاقات خیلی بدی بیفته، از دید ما شاید بد باشه، ولی من نظر شخصیم اینه که حاکم آینده جهان هوش مصنوعیه. من اینطور فکر میکنم. اثباتی براش ندارم، ممکنه اینطور نشه، ولی فکر میکنم در نهایت جهان هستی از
چیزی موجودی که ساخته به نام انسان عبور میکنه و ماشین ها حاکم میشن. ماشین ها که با قابلیت های خیلی قوی تر از ما، خیلی دقیق تر از ما حکم فرمای زمین میشن و احتمالاً بقیه سیارات. و ممکن هم هست این اتفاق نیفته، ولی من اینطور فکر میکنم، نه در آینده خیلی نزدیک، احتمالاً چند دهه دیگه طول میکشه. حالا آینده پژوهانی میگن داریم نزدیک میشیم به اون زمان تخمین ناپذیری آینده، اینکه آینده چه اتفاقی میفته. ولی سوالم ازت اینه که فکر میکنی آیا خود ما مجهز به هوش مصنوعی میشیم یا نه؟ چون این اتفاق من دارم میبینم، یعنی دارم میبینم که این تراشه هایی که الان به عنوان مثلا نورالینک داره برای استفاده های درمانی ازش استفاده میکنه این موضوع رو، ولی به نظر میاد داریم میریم به سمت ایمپلنت های مغزی، یعنی که با چیپست داخل مغز زندگی بکنیم. این موضوع که میگی به دست ماشین ها خواهد افتاد، حکمرانی طبیعت، خیلی دور از منطق نیست. اما اگه خود انسان هم متصل بشه بهش چی؟ دقیقا همینطوره. 2 مسیر مختلف به نظرم اتفاق میفته. یعنی خب الان هوش مصنوعی و حالا ماشین ها که خب قطعاً با این همه کاربرد و استفاده‌ای که دارن از رده خارج نمیشن. احتمالش خیلی ضعیفه که چنین اتفاقی بیفته. 2 مسیر اصلی باقی میمونه. یکی این که کلاً حکم فرمای اصلی بشن، حاکم اصلی سیاره ما بشن. یه اتفاق دیگه اینه که با ما ترکیب بشن، یعنی ما انسان‌ها توانایی‌های هوش مصنوعی رو به خودمون اضافه کنیم. حالا یه سری مزیت‌ها ما داریم، یه سری مزیت‌ها اونا دارن، با هم جمع میشه، نقاط ضعفمون تقریبا از بین میره و یه موجود ابر انسان ایجاد میشه. این 2 دیدگاه مختلف وجود داره، ممکنه هر کدومشون اتفاق بیفته، ولی من شخصا فکر میکنم با توجه به ایرادهایی که بدن ما داره، یعنی اون نواقصی که داریم، اون مشکلاتی که برامون پیش میاد، ما هر چقدر هم که بخوایم یکی از مشکلاتمون رو برطرف کنیم، چندین گزینه دیگه هست که ممکنه اتفاق بیفته. ما یکی از بیماری ها رو برطرف کنیم، چندین بیماری دیگه هست که ممکنه گرفتارشون بشیم. برای همین من فکر میکنم اون مبنای قوی رو نداره بدن ما که بخواد تمام این تکنولوژی‌های پیشرفته روش سوار بشه و هم بدن ما باقی بمونه، هم انسان باقی بمونه، هم اونا باقی بمونن. من فکر میکنم ما رو از دور رقابت خارج میکنن کاملا. از حیز انتفاع ساقط میشیم ها؟ احتمالاً، نمیدونم. این چیزیه که توی ذهنم هست ولی واقعا اثباتی براش ندارم و ممکنه اتفاق نیفته. دلیل این که یه همچین طرز فکری دارم اینه که با این ایده که خودمون رو مرکز جهان بدونیم و این ایده که اهمیت خیلی زیادی به خودمون بدیم همیشه مخالف بودم. من فکر میکنم خیلی از مشکلاتی که روی این سیاره ایجاد کردیم به خاطر همین بوده که یه جایگاه ویژه‌ای برای خودمون در نظر گرفتیم. بعید میدونم اصلا جایگاه ویژه‌ای داشته باشیم. موجودی هستیم کنار بقیه. تو اپیزود قبلی راجع به این موضوع مفصل صحبت کردیم با دکتر نوذری. اینکه این نگاهی که ما اشرف مخلوقات هستیم و اساساً با یک هدفی یک خالق هوشمندی ما رو خلق کرده و ما یک غایتی داریم و خب اصلا کل این کائنات برای ما خلق شده، این همچین یک بادی به قبقب ما میندازه که احساس بکنیم صاحب سیاره ایم، اصلا صاحب حیاتیم و خب با محیط زیست هر آنچه که میخوایم میکنیم، با بقیه گونه ها هر آنچه که میخوایم میکنیم و هیچ موقع در نظر نگرفتیم که ما هم گونه‌ای هستیم بین گونه‌های متعدد دیگر که خب امروز به واسطه این که مغز بزرگتری داریم و توانایی‌های اجتماعی بیشتری داریم، خب گونه غالبیم. ممکنه یه روزی ما گونه غالب نباشیم. فکر میکنی انسان روزی نامیرا میشه؟ اگر بتونه این چالش هوش مصنوعی و ماشین ها رو
از سر خودش باز بکنه احتمالش هست، ولی شخصا فکر نمی کنم. من فکر می کنم توی هر دوره‌ای از تاریخ زمین موجوداتی با ویژگی‌های مشخصی حاکم بودن. یه دوره‌ای باکتریا حاکم بودن، اون ابتدا باکتریا، حالا میکروب‌ها. یه دوره‌ای گذشته موجودات دیگه، یه دوره‌ای گذشته چه میدونم ماهی‌ها، بعدش مثلا حالا دایناسورها حاکم شدن، بعد از دایناسورها نوبت پستانداران رسیده. من فکر کنم دوره ما انسان‌ها هم خب از یه بازه زمانی شروع شده و یه انتهایی داره. فکر می‌کنم دور بعدی دور هوش مصنوعیه، دور ماشین هاست. من حس می‌کنم با ویژگی‌هایی که دارن خیلی میتونن موفق‌تر باشن و ما این ویژگی‌هایی که الان داریم دیگه به درد آینده نمیخوره. تا الان خیلی خوب جوابگو بوده و الان حس می‌کنم طبیعت داره از ما عبور میکنه، داره به یه شکل بهتر و کاملتری از آگاهی دست پیدا میکنه. من فکر میکنم واقعا دیگه از ما داره رد میشه. هوش مصنوعی با این حساب به خودآگاهی میرسه؟ فکر میکنم میرسه. دلیل این که فکر میکنم میرسه اینه که خودآگاهی یا آگاهی رو چیزی جدای از مغز و بدن خودمون نمیدونم. برخلاف خیلی‌ها که اعتقاد دارن خودآگاهی از جای دیگه ای میاد، من فکر میکنم نه، هرچی هست همینجاست و همون اتصالات بین نورون هاست که داره این کار رو انجام میده و بعید میدونم از جای دیگه ای بیاد. به خاطر همین وقتی که هوش مصنوعی بتونه این اتصالات بین نورون ها یا حالا شبکه های ذهنی ما رو بتونه پیاده سازی بکنه، بتونه شبیه سازی بکنه، به نظرم به آگاهی هم میرسه. نه از اون نظر که مثلا خودآگاهی از یک مفهومی بیرون از بدن انسان و از روح و این حرفا، اصلا اینه که هیچ منطق علمی نداره. منظور من این نیست. منظورم از خودآگاهی درک موقعیت دقیقه که بهترین مثالش شاید همون سریال وستورلد جاناتان نولان باشه. واقعا این اتفاق اونجا افتاد، نمیدونم اون سریالو دیدی یا نه، ولی وحشتناک این یعنی اگه هوش مصنوعی به این نتیجه برسه، بتونه خاطره برای خودش درست بکنه، بتونه موقعیت خودش رو تحلیل بکنه، کاملا سلف اور بشه، خودآگاهی پیدا بکنه نسبت به همه چیز و بتونه تصمیم بگیره و این با یه آپدیت میتونه انجام بشه. جدا با یه آپدیت ممکنه بتونه انجام بشه. کماکان اجازه این اتفاق رو بشر بهش نمیده. یعنی تا لحظه اکنون که داریم میریم جلو، چون اختیارش دست بشره، بشر اجازه این خودآگاهی رو بهش نمیده. یعنی میتونه با شما به هر لحنی صحبت بکنه. الان این نسخه انتهایی چت جی پی تی شما بخوای باش آروم صحبت کنی، آروم صحبت میکنه. با هیجان بخوای صحبت کنی، با هیجان صحبت میکنه. بگی فلان احساس رو دخیل کن توی کلامت، میکنه. ولی واقعیت اینه که خودآگاهی نداره که داره چی کار میکنه. این رو شبیه سازی میکنه برای شما بر اساس دیتایی که از بیرون گرفته. اگر یه روزی به خودآگاهی برسه و همین چیزی که راجبش داری صحبت میکنین، فقط ترسناک در معنای ترسناک نیست، هولناک. این میدونی مهمترین کاری که باید انجام بدیم اول اینه که دقیقاً تعریف کنیم خودآگاهی یعنی چی. زمانی که بتونیم دقیق این مفهوم رو تعریف بکنیم، اون موقع میتونیم خیلی بهتر به این نتیجه برسیم که آیا واقعاً اصلاً امکان دستیابی هوش مصنوعی به خودآگاهی وجود داره یا نه، با توجه به اون شرایطی که داره. الان با چیزی که من میبینم، من حس میکنم خودآگاهی ما خب از اون تجارب ذهنی ما میاد، از اون پردازش‌های ذهنی. خب تمام توانایی‌های ذهنی ما درش دخیل هستن. برای همین حس میکنم میرسه زمانی که هوش مصنوعی بتونه تمام این توانایی‌ها رو شبیه سازی بکنه و در نهایت به اون خودآگاهی برسه. شاید من دارم اشتباه میکنم.
اصلا دور از ذهن نیست. ولی توی ذهنم با منطق خودم هرچی بررسیش میکنم به این نتیجه میرسم که اصلا دور از انتظار نیست که به این توانایی برسه. الان فقط داره یاد میگیره. الان کاری که انجام میده خب همین صحبتایی که هوش مصنوعی میکنه اینا رو یاد گرفته. داده های عظیمی ما بهش دادیم، این از اینا تغذیه کرده، ازشون یاد گرفته و حالا میتونه جواب ما رو بده. من حس میکنم خب همینطور که این نکات رو یاد گرفته خیلی چیزای دیگر هم میتونه یاد بگیره و بعد پیاده سازیشون بکنه. الان توی فیز بازتابگری داده است دیگه. دقیقاً یعنی از نتایج گذشته‌ای که گرفته در حقیقت استفاده میکنه، اونا رو ارزیابی میکنه و این الان با خودآگاهی انسانی تفاوت خیلی بزرگی داره. تفاوتش در اینجاست که احساس و درک واقعی از چیزی به نام خود نداره. این که یعنی اگه درک واقعی از خودش پیدا بکنه از توان خودش آگاه میشه و من به این میگم خودآگاهی. الان در مقطع بازتابگری داده هایی که ما بهش دادیم، داده هایی که تولید میکنه و جنریت میکنه از دیتابیسی است که انسان بهش داده. یعنی ایده نوعی خودش مطرح نمیکنه و اگه دقت بکنی همین ایجاد یه سری اشکالاتی هم توش میکنه. در به عنوان مثال کسی از چت جی پی تی استفاده کرده باشه به این مشکل حتما برخورد کرده اگه حرفه‌ای استفاده بکنه ازش، که اصرار داره به هر پرسشی حتما پاسخ بده و پاسخی که به پرسش میده برای اینکه منظورم بهتر متوجه مخاطب بکنم خیلی بستگی به این داره که شما چه شکلی سوال ازش پرسیدی. اگر احساس بکنه در نحوهی که شما سوال رو پرسیدید اینکه برای شما پاسخ مثبت به این پرسش مطلقه، پاسخ مثبت میده. اگر در پرسش شما احساس بکنه که نه واقعا نمیدونی که چی به چیه، میره شروع میکنه ریسرچ کردن و پاسخ میده. اگه ازش بخوای که یعنی بهش بگی من فلان اعتقادو دارم حالا با این اعتقاد پاسخ به این سوالها بده، باز همین دیتای شما رو بازتابگری میکنه. پاسخهایی که به شما میده خیلی وابسته به تمایلات فکری شماست. بنابراین هنوز در مرحله بازتابگری داده است. من میترسم از اون روزی که به خودآگاهی برسه و من نمیدونم که آیا میرسیم به این اتفاق یا نه. چون اگر برسیم به این اتفاق که خب یه کمی همون اندازه که بعید به نظر میرسه همون اندازه هم ممکن به نظر میرسه، درست میگی. اون روز اگه به اون نقطه برسه کنترل از دست انسان واقعا خارج خواهد شد. میگم دقیقاً بستگی به این داره که خودآگاهی رو چطور تعریف کنیم و ما ببینیم خودآگاهی ما از کجا نشأت میگیره. وقتی که به این موضوع پی ببریم اون موقع میتونیم دقیق تر بفهمیم که آیا واقعاً هوش مصنوعی این قابلیت رو داره که شبیه ما بشه یا نه. چند تا سوال کمی سخت ازت میپرسم. اگه زمان و امکانات بی نهایتی داشتی چه پروژه علمی رو شروع میکردی؟ سعی میکردم پروژه علمی که شروع میکنم این باشه که چطور میشه مکانیک کوانتوم و نسبیت عام رو به هم پیوند داد، چون این الان یکی از بزرگترین چالش‌های فیزیکه. اگه قرار بود پروژه مربوط به علم باشه، اگر قرار بود غیر علمی باشه سعی می‌کردم یه فیلم علمی تخیلی بسازم اگر امکاناتش رو داشتم و تواناییش رو داشتم. و با دست میذاشتی روی یکی از بحران‌های فیزیک که هنوز لاینحل باقی مونده، همه دارن براش تلاش میکنن. آره دقیقاً. حالا اینکه در صورتی قابل انجام بود که همونطور که گفتی امکانات و زمان نامحدود داشته باشم، چون اون موقع خب دیگه آدم انقدر تلاش میکنه، به هر حال انقدر راه حل‌های مختلف رو امتحان میکنه تا شاید بتونه جواب رو پیدا کنه. ولی الان این کسی که من هستم خب قطعاً خیلی افراد دانشمندتر، خیلی خیلی باسوادتر هستن که هنوز موفق نشدن، ولی شاید مشکلشون این بوده که زمان محدودی داشتن. شاید اگر کسی زمان نامحدود داشته باشه بتونه به جواب برسه. سوال چالشی بعدیم ازت اینه که به نظرت مهمترین اختراع بشر چی بوده تا امروز؟ از ابتدا تا امروز؟ آره.
من فکر میکنم خط بوده. خط و نوشتن. عجیب ترین اختراع بشر چی بوده؟ عجیب ترین انرژی هسته‌ای. چرا؟ اینکه از اون ماده‌ای که اطرافشون بوده تونستن یه همچین انرژی عظیمی به دست بیارن. این خیلی برام عجیب بوده. این اختراع عجیبی بوده واقعا. کدوم اختراع بشر رو خیلی دوست داری؟ اینترنت. اگه مجبور باشی فقط تو یه حوزه تولید محتوا کنی، بین این سه تا کدومش رو انتخاب میکنی؟ بین فناوری، زیست شناسی و فیزیک. فیزیک. آرانتیک رو تو یه جمله اگه یا تو یه کلمه بخوای توصیف بکنی چی میگی؟ علم به زبان ساده. سوال کلیشه‌ایه ولی علم بهتره یا ثروت؟ هر جوابی که دوست داشته باشم میتونم بدم بهش یا باید فقط یکیشون رو انتخاب کنم؟ نه، میتونی علمی که ثروت ساز باشه رو انتخاب کنی، چون انتخاب من اونه. آره دقیقاً منم موافق هر دوشون هستم، چون فکر میکنم علمی که ثروت ساز باشه خب دوام بیشتری داره و نتیجه بهتری هم میده و علم بدون ثروت به جایی نمیرسه، ثروت هم بدون علم به جایی نمیرسه. هر دوشون مکمل همدیگه هستن. 10 سال پیش تخمین میزدی امروز این شکلی باشه؟ نه واقعیتش نه، فکر نمی کردم. هم از بابت تکنولوژیایی که بهش رسیدیم، هم از بابت اتفاقاتی که توی دنیا افتاد از تقریبا 2020 به بعد، واقعا فکر نمی کردم یه همچین آینده‌ای داشته باشه جهانمون. تخمینت از 10 سال بعد چیه؟ 10 سال بعد من فکر میکنم خب طبق همون صحبتی که کردیم هوش مصنوعی تا حدود خیلی زیادی وارد زندگیمون شده. هنوز اونطور پیشرفت نکرده که بخواد کنترل کامل زندگی ما رو به دست بگیره، ولی تا حدود خیلی زیادی وارد زندگیمون شده و احتمالاً بعضی از نقاط جهان گرفتار آشوب شدن فکر میکنم با این وضعیتی که داریم پیش میریم، چون حس میکنم ما همین الان، نمیدونم شاید خیلی ها موافق نباشم با این حرف، من حس میکنم ما همین الان داخل جنگ جهانی سوم هستیم. افرادی هم که داخل جنگ جهانی دوم و اول بودن اون زمان فکر نمیکردن این یه جنگ جهانی باشه، ولی خب وقتی که نگاه میکنیم به این وضعیت، به این جنگ ها، به این آشوب ها، به این ناآرامی ها، من حس میکنم الان ما داخلش هستیم و این بعد از اینکه یه اتفاق بزرگ میفته و تموم میشه این مشکلات، اون موقع از اون زمان به بعد از این دوران به عنوان جنگ جهانی سوم یاد میشه. من اینطور فکر میکنم، شاید من اشتباه میکنم. پیروزش کیه؟ پیروزش امیدوارم اون بخشی از دنیا باشه که دنبال سرکوب کردن بقیه نیست. امیدوارم اون بخشی باشه که آزاده، اون بخشی که نمیخواد تمام طرز فکرهای خودشو به زور اعمال کنه به بقیه. امیدوارم اون بخش باشه، ولی خب هیچ کس نمیدونه، ممکنه یه اتفاقاتی بیفته که اون جبهه‌ای که ظلم میکنه و مشکلات زیادی ایجاد میکنه اون جبهه پیروز بشه. هیچ کس نمیدونه. امیدوارم این جبهه‌ای که میگی اصلا وجود داشته باشه. من نگاش که میکنم خیلی سخته برام این جبهه رو وسط این جنگ جهانی سومی که تو ذهنت متصوری پیدا کنم. اینکه کسی اصلا جبهه‌ای در این جنگ وجود داشته باشه که نمیخواد خودش رو به بقیه حقوق کنه، من پیدا نمیکنم. من نمیبینم. بگذاریم. به نظرت بشر باز هم از بمب اتم استفاده میکنه؟ اگه با همین دست فرمون جلو بره، آره، احتمالش زیاده. پرسش بعدیم پاسخش مشخص میشه. میخواستم ازت بپرسم به نظرت بمب اتم، این اختراع جذاب از چشم تو، انرژی هسته‌ای، البته نه یکی از استفادهاش بمب اتم، آیا بمب اتم حافظ صلح یا تهدید کنندش؟ هر دوش بستگی داره که دست کی باشه. اگه امکانشو داشتی دوست داشتی در گذشته زندگی بکنی یا در آینده و چرا؟
دوست داشتم در آینده زندگی کنم. خب گذشته یه مسئله‌ای که هست، ما خیلی وقتا ذهنمون اینطوریه که ایرادها رو زودتر فراموش میکنیم نسبت به خوبی‌ها، و الان چیزی که توی ذهنمون هست نسبت به گذشته و این بحث نوستالژی اینه که دلیلش اینه که ذهن ما کلاً طبیعتش اینطوره که مشکلات رو دوست داره زودتر فراموش کنه. برای همین از گذشته خیلی وقتا توی ذهنمون یه زمان خیلی بدون مشکل و بدون ناراحتی توی ذهنمون شکل گرفته که درست نیست. خیلی مشکلات از امروز بیشتر بوده. برای همین من دوست دارم توی آینده زندگی کنم، چون حس میکنم هرچی میگذره وضعیت به سمت بهبود میره، هرچند به صورت موضعی توی خیلی از نقاط دنیا وضعیت بدتر میشه، ولی به صورت کلی زندگی بشر به سمت پیشرفت بوده. ولی اگر اون اتفاقات مربوط به هوش مصنوعی و اینا که راجع بهش صحبت کردیم اتفاق نیفته، پیش نیاد. همون، چون فکر میکردم پاسخت برعکس این باشه، چون اون آینده‌ای که تو ذهن ترسیم کردی برامون آینده خیلی تباه سیاهیه. بنابراین فکر میکردم که و اینکه گفتی درونگرا هستم، واقعیت اینه که اگر سطح استرس رو نگاه بکنیم بین اقوام مختلف در حقیقت بشری در اعصار مختلف، هر چی داریم جلوتر میریم میزان استرس و مشکلات روانی داره بیشتر میشه به واسطه افزایش سرعت زندگی و هجوم این تکنولوژی های جدیدی که بشر احساس میکنه باید همش رو فرا بگیره و ممکن اگر نگیره ازش عقب بمونه. فکر میکردم پاسخت ممکنه گذشته باشه، ولی پاسخت آینده بود، احتمالاً با در نظر گرفتن این نکته که اون اتفاقاتی که برای هوش مصنوعی تخمین میزنی نیفته. آره یکم این که اون اتفاقاتی که گفتم خیلی بلند مدت ترن نسبت به چیزی که من توی ذهنم بود از آینده. فکر میکنم فاصله زیادی باهاش داریم، هرچند این مفهوم وجود داره که هوش مصنوعی و کلا تکنولوژی دچار تکینگی میشه و با سرعت خیلی زیادی هرچقدر جلو میریم سرعت پیشرفتش بیشتر میشه. ولی اگر بتونم به قبل از رسیدن به اون نقطه تاریک بتونم برسم، دوست دارم به آینده برم. یه سوالی هم از همه تولید کننده های محتوایی که باهاشون گفتگو کردم و میکنم میپرسم و برام خیلی مهمه پاسخت بهش، چون مستقیما بازخورد میده به مخاطب. تو به عنوان یک تولید کننده محتوا که کانتنت درستی تولید میکنی و براش وقت میذاری، هزینه میدی و چشم پوشی میکنی از خیلی امکاناتی که ممکنه به واسطه تولید هر مزخرف دیگه‌ای ممکنه به دست بیاری، از مخاطب چه انتظاری داری؟ و به نظرت مخاطب حرفه‌ای محتوات، نه فقط محتوای تو، مخاطب حرفه‌ای شبکه‌های اجتماعی که به دنبال کانتنت خوبه، چه وظایف متقابلی نسبت به تولید کننده محتوا داره؟ حقیقتش من خیلی انتظار خاصی از مخاطب ندارم. من حس میکنم اینکه من محتوا تولید میکنم دلیلی بر این نمیشه که انتظاری از مخاطب داشته باشم. خب من کار خودم رو میکنم و افرادی که حالا علاقه من باشن میان، ولی به هر حال افرادی که دوست دارن از این جور محتواها مثل محتوای من یا حالا هر کس دیگه حمایت بکنن، انتظاری که دارم اینه که خب حداقل لایک رو انجام بدن، لایک بکنن ویدیو رو و کامنت بذارن. این انتظارات حداقلی، و تا جایی که بتونن اون موضوع رو به اشتراک بذارن با بقیه، یعنی یه سهمی توی منتشر شدن این ایده ها، این محتواها داشته باشن در حد خودشون. ولی به طور کلی نمیتونم بگم انتظار خاصی از بیننده دارم. همین که محتوای منو میبینه و بعضی وقتا یه بازخورد مثبتی میده، برای من همین کافیه. همین نکته که اشاره کردی بهش نکته مفیدیه، از این جهت که از عموم مردم که نمیشه انتظار داشت چون من دارم کانتنت تولید میکنم لطفاً بیاید حتما منو فقط ببینید.
و بقیه هم دارن کانتنت تولید میکنن، چه زرد چه غیر زرد، چه فان چه غیر فان، چه جدی چه فاخر چه شوخی، به هر حال مخاطبان خودشو داره. اتفاقا صحبت من با اون دست از مخاطبانی بود که به کانتنتی وفادارن. این که خیلی رقت انگیزه که ماها هی باید تو هر ویدیویی برگردیم بگیم چون الگوریتم اینجوری میخواد سابسکرایب بکنید، لایک بکنید اینا. و همین نکته کوچیکی که بیان کردی، این که مخاطب یک کانتنت اگه بهش علاقه‌منده، ساده ترین راه حمایت کردن اون کانتنت یکی به اشتراک گذاریشه، یکی اینه که انگیجمنت باش داشته باشه که احتمال رشد اون کانتنت رو تو اون بستر، تو اون پلتفرم، تو اون شبکه اجتماعی افزایش بده. ممنونم ازت که حوصله کردی و همه پرسشام که برخیش ممکنه بی در و پیکر و راجع به آینده بوده باشه که ازش اطلاعاتی نداریم پاسخ دادی. خیلی سوال ازت پرسیدم. اگه موضوعی هست که دلت میخواد بیانش بکنی ولی من ازت نپرسیدم، خوشحال میشم بشنوم. ممنون از شما، خیلی هم عالی بودن سوالاتون. موضوعی که میخواستم بگم خیلی کوتاه اشاره کنم زیاد وقتتون رو نگیرم، اینه که این کار زمان خیلی زیادی میبره. کار تولید محتوا، مخصوصا حالا محتوایی که علمی باشه، زمان خیلی زیادی میبره و من متاسفانه تیم ندارم که بتونم محتوای بیشتری تولید کنم. و اگر بیننده‌های کانال آرانتیک این ویدیو رو میبینن و انتظار دارن که من کار بیشتری انجام بدم، باید بگم که متاسفانه من خودم هم دوست دارم ولی متاسفانه زمان بهم اجازه نمیده و از این بابت عذرخواهی میکنم ازشون. نه حق داری، این قابل درکه، چون تولید محتوا نه فقط تولید محتوای علمی احمد، هر محتوایی که پشتش فکر باشه زمان بره و خب با این وضعیت اقتصادی هم که تیم درست کردن واقعا دشواره و یه نفر 24 ساعت داره که حداقل باید 4-5 ساعتشو بخوابه در طول شبانه روز. اگه برای خودش هیچ وقتی هم نخواد بذاره، واقعا اگر قرار باشه یه کانتنت فکر شده تولید بکنه، بسیار زمان بر، بسیار طاقت فرساست و من به عنوان مخاطبت دارم بهت میگم بسیار محترمه. بنابراین کاری که میکنی بسیار محترمه. ازت ممنونم که این بستر رو توی یوتیوب فارسی فراهم کردی که مخاطب بیاد وقتشو بذاره، خیلی فشرده 30 دقیقه یه ویدیویی رو ببینه که براش 2 هفته زحمت کشیدی و رفتی فکت چکش کردی، ریفرنس های درست بهش میدی، مطلب رو درست انتخاب کردی، درست سناریو نویسیش کردی، ساده سازیش کردی ولی عمق مطلب رو فدا نکردی و مخاطب بعد از اینکه نیم ساعت ویدیوت رو میبینه و از کامپیوتر یا موبایلش فاصله میگیره، هم میتونه فکر کنه هم چیزی بهش اضافه شده. من جای مخاطبت ازت سپاسگزاری میکنم و امیدوارم که با قدرت ادامه بدی. امیدوارم یه روزی بتونی تیم درست بکنی، کارتو گسترش بدی و مخاطبت هر چه بیشتر بهره مند بکنی نسبت به کانتنتی که تولید میکنی. خیلی ممنونم از لطفت، سپاسگزارم. امیدوارم که شما هم روز به روز موفق‌تر باشی از کانال خوب فیوز و بقیه محتوایی که تولید میکنی. واقعا همشون عالی هستن، مخصوصا این محتوای کانال فیوز که واقعا از نظر کوالیتی و کیفیت بالاترین حد خودشو داره. واقعا تلاشم اینه که قابل رقابت باشه. ممنون ازت که دعوتمو پذیرفتی. با این مشکلات زمانی و ارتباطی و اینا که میدونم خیلی هم طاقت فرساست، ولی تونستم داشته باشم تو فیوز با هم صحبت بکنیم. امیدوارم که شما هم لذت برده باشید. چه مخاطب کانال آرانتیک هستید چه نه، اگر نیستید حتما پیگیری بکنید محتواشو، پشیمون نخواهید شد. اگر مخاطب آرانتیک هم هستید که قطعا تا حالا گفتگویی از احمد خسروی عزیز ندیده بودید، امیدوارم لذت برده باشید. فیوز هفته بعدی رو هم از دست ندید. بدرود.